بگو چرا انقدر ناراحتی؟ من که یادم نمیاد اشتباهی کردم. خودت گفتی میخوام خونه مامانم بمونم، در صورتی که این برام سخت‌ترین کاره. اینم گفته بودم که به من زنگ نزن. آها، پس دلیلش اینه. آخه تا صداتو نشنوم که آروم نمیشم. باز شروع شد. حقیقته. من یه خونه مادر رفتن چی؟ یعنی چند وقت برای خودت راحت باشی ولی به جاش همش رینگ رینگ تلفن. خب گوشتو خاموش کن. خب چه فایده؟ به جاش به مامانم زنگ میزنی؟ میگی تلفن بدین ترلیان. از اذیت کردنم لذت میبری؟ آره، لذت که میبرم. به نظرت چه شکلیم؟ اون کارتونه رو ندیدی؟ دیو و دلبر. بعضی وقتا میگم عشق واقعا یه جرمه. دقیقاً. برای همین من هم چه اشتباهی نکردم. تو رو که دیدم درس گرفتم، تازه عبرتم گرفتم. همه کار میکنم اما عاشق نمیشم. من زیادی عاشق شدم. بیشتر از اینم داریم؟ هرچی بگی نوکرتم. ای بابا، این دستمال کجا گذاشتن؟ من امروز زیادی خوشتیپ نشدم. آره، لباست قشنگه. حرف دلتو بزن عزیزم. عادت ندارم دروغ بگم. باشه الهی راستگویی، کجا داری میری؟ یه آشپزخونه هم نرم که باز بگن ترلان خانم صبحانه درست نمیکنه. دورا که خوب نگاه کنم دیگه هیچی نمیخوام. گشنگی و تشنگیم تموم میشه. از این حرفا خسته نشدی؟ جون تو خسته نمیشم. پس برو جلوی اون آینه همشو واسه خودت تکرار کن. باشه ببین. ترلان ترلان باز چی شده؟ چرا صداتو میبری بالا؟ چی میخوای؟ تو رو میخوام. میدونی که تنهایی نمیتونم صبحونه بخورم. من لقمه درست کنم بذارم دهنت؟ کاشکی. فکر کردی با این حرفا خیلی باحال میشی؟ تو مجبورم میکنی اینطوری حرف بزنم. آخه تو چی میخوای؟ راستش من میخوام وقتی که صبحونه میخورم تو جلوی چشمام باشی.